دوستان این اولین باره که میخوام در مورد این سلامی مجدد خدمت همه شما دوستان عزیز. امیدوارم تا این موقع اوقات خوش. دوستان این اولین باره که میخوام در مورد این عادت هم صحبت کنم. عادتی که حدود 1 سالیه دارمش. من در ماه شاید نزدیک 10 الی 15 شبشو وقتی حالم بد میشه میام کنار قبرستون. نمیدونم چه حسی، ولی حس آرامش بهم دست میده. سکوت اینجا واقعا در این حالی که ترسناک آرامش بخشم هست. منم یه آدمم، بعضی وقتا شاید فریب شیطون رو بخورم و بخوام کارهایی رو انجام بدم که زودتر به موفقیت میرسم، ولی از راههای نادرست، مثل فریب دادن بعضی. با اومدن به اینجا و دیدن این افراد که با خودشون هیچی نبردن اون دنیا، سمت اون کارو نمیره. الان ساعت 4 صبح، کمم داره اذان صبح میگه. زبر برقه میگم یک
نگاه ای ساقیه دردش نگاه ای جای جانم صفای تفرانم ای ساقیه دردش نگاه ای ساقیه دردش نگاه ای جای جانم صفابتش نگاه ای جان جانم صفای تفران ای ساقیه لبتش نگاه ای ساقیه لبتش نگاه ای جان جانم اومده گوشه خرابمون خوش اومده بیتی یان چه عجب تو سر زدی بیتی یان چه عجب تو سر زدی عمه می گفت که بابا رفته سفر جانم حسین جانم حسین یا حسین جانم حسین جانم حسین یا حسین جانم حسین جانم حسین یا حسین جانم حسین جانم حسین قربون محاسن کنید بابا ماشاءالله قربون محاسن کنید بابا سنگ کی خورده به پیشونید بابا بابا جون گوش بده تا برات بگم بابا جون گوش بده تا برات بگم قصه زندگی ما با درد و غم قصه زندگی ما با درد و غم یا حسین جانم حسین جانم حسین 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 عمه می گفتش به من برم میدونی ترا تو را دوست دارم ماشاءالله میدونی ترا تو را دوست دارم تو که نور دیدگاه نعمه شبیه مادر من فاطمه شبیه مادر من فاطمه
بگم خنجر دل نینم تا که بگم خنجر دل مشک آبی غرق خین زکیت مشک آبی غرق خین زکیت هنینم تا که بگم که یرمونه هو علم هو علی اکبر من هنینم تا که بگم خنجر دل هنینم تا که بگم خنجر دل مشک آبی غرق خین سک گل مشک آبی غرق خین سک گل هنینم تا که بگم یرمونه حسین ای خدا پیر علم دار حسین همه جا همدم و همراه حسین همه جا پیر علم دار حسین مشکبت نون گرفت ای خدا دشمن زیتی رفت و مشکش و جفا ای خدا نیست امیر لشکران بد گل از تایبون تو چرب زیده کاکا عباس خمه روبرو قبر حسین کاکا عباس خمه با خدای با خدای قسم تو گل هیچ گلی راست نمیشه ماشاءالله با خدای هیچ نمازی بدون سوره اخلاص نمیشه هیچ نمازی بدون سوره اخلاص نمیشه یعنی یاس نمیشه هیچ نمازی بدون سوره اخلاص نمیشه هیچ نمازی بدون سوره اخلاص نمیشه حتی رستم نرسه گرد پاهای کاکا حتی رستم نرسه گرد پاهای کاکا عباس خونه حکومت زمین بیافته کاکا عباس خونه ابو فاضل ابو فاضل ابو فاضل
ابوالفضل ابو فاضل ابو فاضل ابوالفضل ابو فاضل ابو فاضل ابوالفضل به خدا به خدا قسم تو گل یله ها شمی نسب قد کشیده تو آسمون کاکام از فرشته های آسمون قشنگ تره کاکام از فرشته های آسمون قشنگ تره صد تا روز هم نرسه گرد پای کاکام صد تا روز ابو فاضل ابو فاضل ابو فاضل ابوالفضل مظلوم شهید Ay betal mı? Kalk düşmana güneş yutuyor. Ya, ada si خوش نبینه نه من هم چند بیدیدش آقا بعد. اگه تمام بیزه سلامی مجدد خدمت همه شما دوستان عزیز. امیدوارم تا این موقع اوقات خوشی رو سپری کرده باشید. خب همونطور که در ویدیوهای قبلی بهتون گفتم حتما شما رو راهنمایی میکنم که کانال‌های جعلی و کانال‌های واقعی رو از هم تشخیص بدیم. تصمیم گرفتم در این ویدیو به قولی که دادم عمل کنم. ولی خب بذارین ابتدا در مورد مراسمی که اول ویدیو مشاهده کردین صحبت کنم. خب این مراسمات به خاطر شهادت امام حسین و یاران با وفایش در صحرای کربلا هستش. شیعیان جهان که حالا 12 امامیه هستند با فرارسیدن ماه محرم به شکل‌های بسیار گوناگون برای امام حسین عزاداری می‌کنند. امام حسین امام سوم شیعیان هستش و در زمانهای قدیم وقتی که حالا میزیسته و زندگی میکرده از طرف کوفیان چندین هزار نامه دریافت میکنه که به شهر کوفه برای ریاست در اون شهر سفر کنه. خلیفه یا بگم کسی که بر اون زمان بر مسلمانان حکومت میکرد یزید ابن معاویه بود و این اقدام امام حسین رو نشانه کودتا علیه خودش قلمداد کرده بود و از امام حسین و یارانش و کسانی که طرفدار او بود واقعا میترسید. به خاطر همین چندین هزار نفر رو برای متقاعد کردن امام حسین و مجبور کردن او برای بیعت با خودش فرستاد. یزید که اون موقع ریاست در مسلمانان رو بر عهده داشت از نظر اسلام و از نظر شریعت کارهای بسیار ناپسندی رو انجام میداد. همونطور که در ویدیوهای قبلی گفته بودم نوشیدن مشروبات الکلی حرام هستش و زنا کردن یک گناه بسیار بزرگی هستش و یزید این کارها رو در ملأ عام انجام میداد.
وقتی امام حسین به صحرای کربلا رسید و فرماندهان یزید قصد داشتن جلوی اون رو بگیرن و او رو مجبور به بیعت با یزید کنن، امام حسین سرباز داد و این کار رو انجام نداد. محاصره امام حسین و یارانش حدود 10 روز طول کشید. در روز نهم وقتی که تشنگی بر بچه های امام حسین و بچه های یاران امام حسین غلبه کرده بود، برادر امام حسین یعنی حضرت ابوالفضل برای آوردن آب به رودخانه میره. ولی خب متاسفانه در حین آوردن آب توسط سربازان دشمن کشته میشه و شهید میشه. به همین خاطر روز نهم رو تاسوعا اعلام میکنن و مینامد و در کشورهایی که دین رسمی اونها حالا اسلام و مذهب شیعه هستش تعطیل هست و در روز دهم که امام حسین و تعداد زیادی دیگری از یارانش که شهید میشن رو روز عاشورا مینامد. در این حادثه بنا به گفته‌های حالا مورخین پسر امام حسین که فقط حدود 6 ماه حالا سن داشت توسط شخصی به نام هرمله به وسیله تیر و کمان کشته میشه. شیعیان امام حسین رو مظهر ایستادگی در مقابل ظلم و شخصی که آزادی رو انتخاب کرده میشناسن و این مراسمات رو به خاطر زنده نگه داشتن این کارها انجام میدن. خب حالا برسیم به مبحث اصلی، اینکه چگونه شما رو راهنمایی کنم که کانال‌های شخصی جعلی و کانال‌های واقعی رو از هم تشخیص بدید. نمیدونم چگونه به شما بگم که واسه من درد سر نشه، ولی حدس میزنم که بعد از آپلود شدن این ویدیو حجم بسیار زیادی از پیام و تماس دریافت کنم و من رو تحت فشار قرار بدن که ویدیو رو حذف کنم. پس سعی میکنم که حدود 2 الی 3 ساعت این ویدیو رو داخل کانال نگه دارم. اولین ویژگی که کانال های جعلی دارن این است که درخواست پول میکنن. تمامی کانال هایی که مانند یک جدا عمل میکنن جعلی هستن. کسانی که با فناوری امروزی، با امکانات امروزی همچنان در کوهستان و در غار زندگی میکنن جعلی هستن. کسانی که به واسطه شوهر خود به سمت کوهستان رانده شدن و اونجا فرار کردن جعلی هستن. بذاری من به طور خلاصه و به طور کلی بگم، من تا به حال ویدیویی رو از هیچ کانالی ندیدم که سناریوی ساختگی داخلش وجود نداشته باشه. تعدادی از کانال ها حالا سعی میکنن که زندگی روزمره خودشون رو به اشتراک بگذارن، ولی در واقع به این شکل نیست. وقتی متوجه میشن که زندگی روزمره اونها برای مخاطبان زیاد جالب نیست، سعی میکنن که از سناریوهای جعلی استفاده میکنن و در حین فیلمبرداری از زندگی روزمره خودشون یک سناریوی ساختگی اضافه میکنن تا مخاطبان این حس رو دریافت کنن که این یک کانال واقعی هستش. ولی خب همچنان
سعی خودم رو میکنم که کانال واقعی رو پیدا کنم و بهتون در گروه واتساپ بگم. راهنمای دیگه‌ای که باید بهتون بگم این است که عکس کاور یا همون ریز عکس با ویدیویی که دارین مشاهده میکنین مطابقت نداشته باشه، اون ویدیو و اون کانال ذلیل هستش. بعضی شاید فکر کنم من از کاورها و عکس‌های استفاده میکنم، چرا در ویدیوهای من مشاهده نمیشه، ولی من در مورد همون قضیه صحبت کردم و هیچ کدوم از کاورها و عکس‌های من که روی ویدیو اول ویدیو میذارم بی ربط نیست و اگر یک ذره زرنگ باشین متوجه میشین که حتی اگر از افراد معروف هم استفاده کنم و حتی چهره اونها رو تار کنم، منظورم همون اشخاص هستن. در کل یک کانال 100% اورجینال وجود نداره، اینو مطمئن باشید. هیچ کانالی که به صورت 100% واقعی باشه شما در این منطقه پیدا نمی‌کنید. ما برسیم به سوالات شما. آیا اشایر مورد تعویض دولت هستند؟ خیر، این گونه نیست. درست از شرایط زندگی سختی دارن، ولی کمابیش از طرف دولت حمایت میشن و امکاناتی هم دریافت میکنن، هرچند که واقعا ناچیز هستش. سوالی که جوابش را میخواهم: ما پیرو دین اسلام هستیم و ایران یک کشور مسلمان است. کانالی است که صاحبش زنی است که بچه دار و شوهرش را ترک کرده و بیش از 1 سال است که درخواست طلاق می‌کند. خب در آخر به من گفته این ساختگی هستش یا واقعی هست. خب دوست عزیز مطمئن باشین که این کانال واقعی نیست. 200 متر زمین برای ساخت خانه در ایران چقدر هزینه دارد؟ خب این بستگی به نوع خونه‌ای داره که قراره ساخته بشه. خونه‌هایی که بدون ستون ساخته بشن مسلماً هزینه ساخت بسیار کمتری دارن و واقعاً نمیتونم به این سوال به صورت دقیق پاسخ بدم. امروز بگو برنامه‌های طنز خنده‌دار را از تلویزیون پخش می‌کنی؟ واقعا آخرین باری که از تلویزیون سریال یا فیلم تماشا کردم رو یادم نمیاد و تنها زمانی از تلویزیون استفاده میکنم که فوتبالی رو ببینم. آیا موهای شما واقعی است یا کلاژیست؟ نه، واقعا موهای خودمه و از کلاژیست استفاده نمیکنم. استاد یک سوال دارم: چرا با 2 زن دعوا میکنی؟ من واقعا یک زن هم ندارم، چه برسه به این که با 2 زن دعوا کنم. پس به قول شما کارما واقعیه؟
من به شخصه چیزهایی رو مشاهده کردم، چیزهایی رو تجربه کردم که این رو به صراحت میتونم بهتون بگم کارها واقعی هستش و کارهایی که در این دنیا انجام دادیم در همین دنیا به خودمون برمیگرده. اگر کار بدی کردیم در همین دنیا همون کار با شدت بالاتر یا همون میزان به خودمون برمیگرده و اگر کار خوب کردیم خوبی به خودمون برمیگرده و از این بابت مطمئن باشیم. من حالا شاید دارم تاوان کار بسیار اشتباهی که کردم رو میدم و این افسردگی و این بیماری و این مشکلات به خاطر همون کار اشتباهی هستش و امیدوارم که تمامی کارهای بدی که حالا در این دنیا انجام دادم در همین دنیا تاوانشو بدم تا اینکه در دنیای دیگر و در آخرت تاوان پس بدم. اینو تو اصلا دوست دختر داشتی؟ خب منم به عنوان یک انسان، به عنوان یک پسر حالا غرایز طبیعی داشتم و دارم و میتونم بگم بله. حالا شاید براتون جالب باشه کار اشتباهی که حالا گفتم مربوط به همین میشه. سال 1396 من اون موقع بسیار جوان و کم سن و سال بودم. موقعی بود که در دانشگاه خلیج فارس مشغول تحصیل در رشته روانشناسی بودم. رشته روانشناسی واقعا یک رشته بسیار دشوار و سختی هستش. کتاب هایی که در دانشگاه خلیج فارس حالا تدریس می شد واقعا حجم بسیار زیادی داشتن و تمامی روز باید درس بخوندیم. من به خاطر همین درس خوندن و ادامه تحصیل و این که میخواستم بالاترین نمره رو در کلاس داشته باشم دل یک دختری رو شکوندم. اشکای اون دختر هیچ وقت از یادم نمیره. امیدوارم که منو ببخشه. من واقعا اون موقع زبون بودم و کم سن و سال بودم، نمیتونستم تصمیم درستی بگیرم و فکر میکردم هر اتفاق بدی که واسه من میفته اولین چیزی که بهش فکر میکنم اشکای اون دختره و مطمئن هستم که تاوان اون اشکا رو پس ندم اتفاقات بد همچنان وارد زندگی من میشه. آیا شما دستگاه تلفن دارید؟ بله. اگه منظورتون موبایل هستش بله.
به سؤال خالکوبی روی دست خانم ها جواب ندادید. خب من بهتون گفتم این کار رو صرفا واسه تزیین انجام میدن و نماد خاصی نداره. آیا پاسپورت دارید؟ خیر، تا حالا واسه پاسپورت ثبت نام نکردم. من قبلا متوجه شدم تو خوش‌تیپ‌ترین خواهر و برادرت هستی، بین خواهر و برادرت هستی و اینکه از بین این همه خواهر و برادر شما لوستر، شما لطف دارین و واقعا این گونه نیست. شاید من از لحاظ ظاهری و از لحاظ خوش‌تیپ بودم بین خواهر و برادرم کمترین رتبه رو داشته باشه. تو خیلی خرافاتی هستی. خب نه، واقعا خرافاتی نیستم. به چیزهایی من اعتقاد دارم که شاید اگر شما هم تجربه می‌کردین اعتقاد پیدا می‌کردین. خب گفتم یوتیوب چرا کانال تو رو جریمه کرده و این جریمه به چه شکلی هست. وقتی یک کانال حدود 10 الی 15 روز داخل حالا کانال ویدیو آپلود نکنه یا مشارکتش داخل کانال کم باشه، یوتیوب صاحب اون کانال رو جریمه میکنه و این جریمه به این شکل هستش چه تعداد بازدیدها از حد معمول کمتر میشه و ویدیوهای اون شخص رو به افراد کمتری پیشنهاد میده و این هم باعث میشه هم درآمد کمتر و هم بازدید کمتری داشته باشه. اگر دولت به این کانال های اشایری کمک میکرد و وضع مادی خوبی داشتن، همچون فیلمی بازی نمیکردن. بله، حرف شما رو کاملا تایید میکنم و مطمئنم اگر وضع مالی خوبی داشتن یا دولت به وضعیت مردم بیشتر رسیدگی میکرد، مجبور به تولید چنین ویدیوهایی نمیشد. شما جیهان بسیار زیبایی در آنجا دارید. آیا میتوانم یکی از شما را هم داشته باشم؟ خب این جایی که پشت سر من میبینین همش متعلق به صابخونه هستش و گلها و جیهان خودم در اون اتاق قرار دارم. اگر میخواین من از گلها و جیهان خودم بهتون میدم، ولی این گلها متعلق به صابخونه هستش. هزینه جراحی شما از جمله اقامت در بیمارستان چقدر هست؟ واقعا نمیدونم و حتی از پزشک هم نپرسیدم که هزینهش چقدر میشه و امیدوارم که اون هزینه کمتر بشه. آیا این تحت پوشش نوع بیمه درمانی هست؟ خب متاسفانه اونجایی که من میخوام عمل کنم تحت پوشش درمانی نیست و با هیچ بیمه‌ای قرارداد نداره، ولی خب میتونم بعد از پرداخت هزینه عمل از اون مکان یک رسید دریافت کنم و اون رسید رو به شرکت و نمایندگی بیمه بدم و ازشون پول دریافت کنم. آیا جمع‌آوری و سوزاندن زباله در منازل اشاری جرم است؟ چون میبینم در خانه‌هایشان زباله میریزند، وقتشان را با جارو کردن میگذرانند.
خب نه حالا خود دولت آشغال ها رو میسوزونه و این ظلم نیست، ولی خب در مناطق بسیار دور افتاده، حالا مثل منطقه دودرا، چه شهرداری یا دیاری وجود نداره، کسی مسئولیت این کار رو بر عهده نداره که زباله ها رو جمع و نابود کنه. به خاطر همین میبینیم که آشغال های در اون مناطق واقعا بسیار زیاد هستن. آیا میدانید چه کسی فیلمنامه این کانال های ذلیل را می نویسد؟ خب اینا با هماهنگی همدیگه این فیلمنامه ها رو می نویسن. فکر کنید بعد از فیلم برداری به خونه اصلی خودشون برمیگردن و در مورد فیلم فردا با هم دیگه مشورت میکنن چه سناریویی رو اجرا کنن. ببخشید من اذیت میشم وقتی اینجوری میشینم. آیا اشراری با پسرعموی خود ازدواج میکنن؟ و من به این سوال به صورت مفصل حالا توضیح دادم و میتونید اون ویدیو رو در همین کانال پیدا کنید. نظر شما در مورد پیشگویی های کتاب مقدس در مورد ایران و اسرائیل چیست؟ خب من واقعا نظری ندارم، چون نمیخوام به مسائل سیاسی حالا دوباره بپردازم، ولی خب من به عنوان یک شهروند ایرانی، به عنوان یکی از میلیاردها نفری که در این سیاره زمین زندگی میکنه، آرزوی یک صلح جهانی دارم و امیدوارم که همه مردم از هر نژادی، از هر دینی، یک صلح واقعی رو تجربه کنن و با هم دیگه زندگی کنن. چرا بسیاری از افراد در شبکه‌های اشعاری والدین خود را با نام کوچک صدا می‌کنند؟ خب این به فرهنگ و تربیت خانوادگی اونها بستگی داره و این یک سوال هستش من نمیتونم به صورت دقیق بهش بپردازم، ولی خب من تا به حال حالا نشده اسم بابامو با نام کوچک صدا بزنم. ممنوع است، اما میزان بالایی از اعتیاد به الکل و مواد مخدر وجود دارد. این را چگونه توضیح می‌دهید؟ بله، حالا در ایران مخصوصاً جوانان گرفتار اعتیاد به الکل و مواد مخدر شدن که واقعاً با وجود ممنوع بودن مواد مخدر و الکل هر روز شاهد این هستیم که تعداد این جوانها و افراد اضافه میشن. واقعا نمیدونم چگونه بهتون توضیح بدم. متاسفانه در ایران حالا تورم روز به روز در حال افزایشه به خاطر حالا تحریم هایی که ایران شده و اختلاس هایی که در ایران انجام میشه. جوان ها کمتر به آینده امیدوار هستن و امید دارن و برای اینکه
از این ناامیدی و از این ترس از آینده برای حداقل چند ساعتی فرار کنن، احتیاط رو روش میاد. خب دیگه امیدوارم که به سوالاتتون پاسخ داده باشم. امیدوارم هر کجای جهان هستید یک زندگی شاد، پیروز، موفق و پر از برکتی داشته باشید. مثل همیشه دوستتون دارم. مواظب خودتون باشین و خدا نگهدار.